روزی روزگاری کدخدا آقا و هیئت دولت فینیتو در راستای بهبود بهداشت و درمان تدبیری اندیشیده بودندی و بدان امید داشتند. قال اولین درمانگاه ببخشید امامزاده را اینجا احداث کنندی تا اهالی این دو خانه شفای عاجل نصیبشان شوندی. ساکنان این قسمت از روستا از بیماری آرتروز میرنجندی، تدبیری بنما. امامزاده‌ای مجهز به تجهیزات ارتوپدی بیهداسید تا هم آرتروز آنها خوب شود و هم بودجه‌ای در بیت‌المال وارد شوندی. کدخدایا ساکنان این قسمت از روستا از بیماری زردی مینالند، عنایتی بنما و چاره‌ای بیندیش. آن امامزاده زردنبو را در اینجا بنهید تا زردی از آنها بزداید و زرهایشان را بستاند. کدخدایا چرا این مرد زرد قرمز شدندی؟ تدبیری بنما. این بینوا سرخک گرفته است. باید کنار امامزاده زرد یک امامزاده سرخ هم بنهیم. جرس قال بنه. کدخدایا مرد چه شد؟ درمانش طول می کشد. باید آنقدر بماند تا زردی و قرمزی از جانش بدر شود. آی قلبم، آی قلبم. ای وای، چه شد؟ چه بر سر کدخدا آمد؟ او را به اولین امامزاده برسانید. کدخدا را کجا بردند؟ لندن؟ پاریس؟ برلین؟ مگر آنجا هم امامزاده دارد؟ بیل جرثقیل کدخدا بلندتر از این حرف است. امامزاده مال ما رعیت هاست.